واقعش اگر ارزش امروز رو میتونستیم بفهمیم و باور بکنیم، یک لحظهش رو از دست نمیدادیم. روز عرفه روز عجیبی است، یکی از روزهای رحمت ویژه و خاص الهی هست که امروز شیطان خیلی خشمناکه، خیلی خشمگینه، چون امروز خیلی با خدا رفیق میشن. خدا آغوشش بازه و مشتاق کسی که به هر بهانه‌ای برگرده. گفت سایه معشوق اگر افتاد بر عاشق چه شد؟ ما به او محتاج بودیم، او به ما مشتاق بود. مشتاقانه دنبال یک عبدی است که امروز یا الله بگه. من فقط برای اینکه عظمت امروز تا حدی درک بشه یه روایت از امام صادق علیه السلام بخونم. ما هممون میدونیم ماه رمضان دیگه، اگه بخوایم مثال بزنیم برای ماه رحمت، ماه رمضان رو مثال میزنیم که بالبرکت و رحمت و المغفره، همه چی توشه. با شبهای قدرش که کرور آدم تو اون شبهای قدر صفحه زندگیشون خدای نکرده از شقاوت به سعادت رقم خیر من الف شهر، خیر من الف شهر. درست؟ امام صادق فرمود اگر کسی با وجود ماه مبارک رمضان تو این اقیانوس وارد شد و تشنه برگشت، خشک برگشت، مورد مغفرت واقع نشد، اگر کسی من لم یغفر فی شهر رمضان، این دیگه نمیتونه جبران کنه مگر روز عرفه، یعنی یک روز در مقابل یک ماه، الا ان یشهد عرفه، مگر عرفه رو درک بکنه. نفرموده الا ان یشهد عرفات، صحرای عرفات رو درک بکنه، روز عرفه، یعنی اگه کسی اونجا هم نباشه روز عرفه رو بتونه درک بکنه، این یک روز جبران اون یک ماه رمضانی است که اگه از دستش رفته باشه. و این درکش به چی اون و حالا عرض میکنم خدمتتون. در عرفه در مثل امروز واقعش درست اعمالی وارد شده، 3-4 تا عمل مهم داره. غسل امروز هستش، روزه امروز هست، اما عمده 2 چیزه از اعمال امروز که مؤمنین و بزرگواران این رو در نظر داشته باشن. 1 دعا، 2 زیارت امام حسین علیه السلام. این 2 چیز. اون نکته اول که امروز دعا، اصلا امروز روز دعا و نیایشه که امام صادق علیه السلام فرمود فانه یوم دعاء و مسئله، امروز روز دعاست. مرحوم ملکی تبریزی عارف بزرگوار در کتاب المراقباتش میفرماید که با اینکه روزه امروز در روایت داره کفاره 90 ساله، اما گفتن اگر کسی روزه باعث ضعفش میشه که نمیتونه دعا بکنه، روزه نگیره. اینقدر دعا اینقدر مهمه. دعا هم که داریم میگیم حتما تو ذهن کسی نیاد تو مراسم دعا باید باشه و تو جمع همه باشه و حتما دعای خاص امام حسین علیه السلام که تو مفاتیح است اینو باید بخونه و اگه اینجور نشد دیگه هیچی. نه، هر دعایی هر دعایی. اصلا خود امام صادق علیه السلام فرمود که تخیر لنفسک من الدعا ما احببت، هر چی دلت بخواد. تو دعا کن، تو بیا گدایی کن، تو ارتباط تو برقرار کن با خدا. تو اگر خدا رو بخوای و طالبش باشی، معلومه که خدا طالب تو بوده. گر خدا خواهد که من یاری کند، میل من را جانب زاری کند. خدا هر کی رو طلب بکنه، امروز او خدا رو طلب بکنه و میشینه برای دعا و اشک داره و سوز داره. مهم اینه به هر زبانی. نشدیدید اون جوونی که سابقه خوبی نداشت اما مکه نصیبش شده بود، وقتی وارد شد تو مسجد الحرام دید سیل جمعیت پروانه‌وار دارن دور خانه خدا میچرخن، بغض گلوشو گرفت، چون سابقه خوبی نداشت، میخواست با خدا حرف بزنه. اینجوری گفت خدایا من خیلی بلد نیستم باهات حرف بزنم. تو تهران ما وقتی نخل لوبیا میخرن با نخاله ها و آشغالاش درهم میخرن، ما رو هم با این حاجیای خوب درهم قبول کن. هر دعایی. اصلا خود امام صادق علیه السلام فرمود که تخیر لنفسک من الدعا ما احببت، هر چی دلت بخواد. تو دعا کن، تو بیا گدایی کن، تو ارتباط تو برقرار کن.